بسم الله الرحمن الرحیم. B. Learning process. یک فرایند یادگیری. As I had planned a holiday in Spain. چون که برنامه ریزی کرده بودم یک رخصتی را در اسپانیا. As یعنی چون که اینجا به جای because استفاده شده. I had planned یعنی من برنامه ریزی کرده بودم. این قسمت زمانش past perfect است. A holiday in Spain. یک رخصتی را در اسپانیا. اسپین به معنی اسپانیا و هالیدی هم رخصتی یا تعطیل. I decided to brush up on my Spanish before I went. تصمیم گرفتم که تقویت بکنم لسان اسپانیویم را قبل از این که بروم. I decided یعنی من تصمیم گرفتم. تا این قسمت زمانش past simple است. To brush up my Spanish تا تقویت بکنم زبان اسپانیویم را. Brush up on something. این ساختارش میشه. این brush up on something که به جای something ما اسپانیش آمده، یعنی تقویت کردن چیزی یا مرور کردن چیزی. before I went قبل از این که بروم. ببینین brush up on something به این شکل ساختارش میه. به جای something شما ببینین در اینجا ما اسپانیش استفاده شده. یعنی مرور کردن چیزی، تقویت کردن چیزی که به جای شما از کلمات مثل review، refresh، پالش که تازه کردن است، ریوایز مرور کردن، آپدیت و انهانس هم میتونین استفاده. مثلا به جای که بگوین I decided to brush up on my Spanish میگین I decided to review my Spanish یا I decided to refresh, polish or revise, update, enhance my Spanish. enhance هم به معنی افزایش دادن. ببینین اینجا یک مثال داریم. I need to brush up on my Spanish before my trip to Spain next month. یعنی من نیاز دارم که تقویت بکنم لسان اسپانیویم را before my trip قبل از سفرم to Spain به اسپانیا next month ماه بعدی. همین ترتیب she decided to brush up on her skills by taking an online course. she decided یعنی او تصمیم گرفت to brush up که تقویت بکند her skills مهارت‌های خود را by taking an online course با گرفتن یک کورس رانندگی. پس brush up on something یعنی تقویت کردن چیزی، مرور کردن چیزی یا افزایش دادن چیزی. ادامه متن ما and I enrolled on a local evening course و من ثبت نام کردم در یک کورس محلی شامگاهی. enroll به معنی ثبت نام کردن، مترادف register و sign up. لوکال محلی و ایونینگ کورس هم کورس شامگاهی. At first در مرحله اول I had to rack my brains to remember anything. مجبور بودم بالای ذهنم فشار بیاورم تا به یاد بیاورم هر آن چیزی را که قبلا خوانده بودم. ببینین at first یعنی در مرحله اول I had to من مجبور بودم. این قسمتش گذشته ساده است. rack my brain to remember anything. rack my brain یا rack somebody's brain یعنی بالای ذهن کسی فشار آوردن. و جای somebody's اینجا پوزیتیو my آمده، یعنی بالای ذهن خود فشار بیاورم to remember anything تا به یاد بیاورم چیزی را. پس ببینین ساختار اصطلاح به این شکل میشه. شما اینجا ببینین چیزی adjective آمده ولی در ساختارش once میه. چون once هم یعنی از یک شخص. یا مثلا حالا اگر ما بگوییم he wants to rack his brain to remember anything. پس چون he میشه پس adjective he has میاد اینجا به جای همی ما یا once. پس rack one's brain ایدیام است، معنیش میشه to think very hard or to make an effort, make a great effort to remember or solve something. یا یعنی to try very hard خیلی شما سخت کوشش میکنین or make a great effort یا یک تلاش خیلی سخت انجام میدهین to remember or solve something تا یک چیز را به یاد بیارین یا یک مشکل حل بسازین. به معنای فارسیش هم میشه بالای ذهن فشار آوردن. شما به جایش از مترادفاش هم میتونین استفاده بکنین مثل ponder ای هم یعنی تأمل کردن یا بالای ذهن فشار آوردن. contemplate ای هم به معنی تأمل کردن است و brainstorm یعنی طوفان فکری کردن. For example به طور مثال I had to rack my brain to come up with a solution to the problem. یعنی مجبور شدم بالای ذهنم فشار بیاورم تا مطرح بسازم یک راه حل را به مشکل.
کم اپ به شما بگویم یعنی با with استفاده میشه به معنی مطرح کردن. پس I had to rack my brain. ما به جای rack my brain ponder هم گفتم. یعنی این قسم I had to ponder to come up with a solution to the problem و یا میگین I had to contemplate to come up with a solution to the problem و یا میگین I had to brainstorm to come up with a solution to the problem. پس هر سه کلمه را که سینونیمش است ما میتونین به جای rack somebody's brain استفاده بکنیم. میم در متن خود دوباره باز اینجا هم ببینید at first یعنی در مرحله اول I had to rack my brains. البته brains اینجا شما brain هم گفته میتون چی brains بگوین یا brain هیچ فرق نمیکنه و این معنا را میده. I had to rack my brains to remember anything. یعنی مجبور شدم بالای ذهنم فشار بیاورم تا به یاد بیاورم هر چیزی را. And I couldn't make sense of grammar. و نمیتوانستم گرامر را بفهمم. couldn't شما میفهمین که گذشته can't است. I couldn't و من نمیتوانستم make sense of grammar یعنی گرامر را بفهمم. پس ببینین make sense of something یعنی فهمیدن چیزی. به جای something اینجا the grammar آمده. make sense of something مترادف understand است یا know. به جای که بگویم I couldn't understand the grammar میگه I couldn't make sense of grammar. میم در گلاسری ببینین make sense of something یعنی متوجه شدن چیزی، فهمیدن چیزی یا درک کردن چیزی که سینونیم یا مترادفش میشه understand فهمیدن، comprehend فهم کردن، grasp یعنی جذب کردن and make something clear یا یک موضوع را واضح ساختن. به طور مثال it took a while for the complex scientific concepts to make sense to the students but with the help of visual aids they eventually understood. یعنی it took a while مدتی را در بر گرفت for the complex scientific concept برای مفهوم علمی مغلق to make sense to the students. Make sense to the students means to make clear to the students یعنی برای از یک واضح بسازم به شاگردان but with the help of visual aids اما با کمک وسایل دیدنی visual aids خودش کمک های اولیه را میگه اینجا کمک معنا میده و visual هم بینایی یا دیدنی. they eventually understood آنها سرانجام و در نهایت فهمیدن. پس make sense of something مترادفاش میشه understand, comprehend, grasp and make clear something. شما به جای اینا میتونین از این اصطلاح make sense of something استفاده بکنید. میم در قسمت ادامه متن خود So it was very hard to keep up with the other students. بنان خیلی دشوار بود که همپا پیش بروم با شاگردان دیگر. So یعنی بنابراین it was very hard خیلی دشوار بود. این قسمتش گذشته ساده است باز هم to keep up with the other students تا همپا پیش بروم با شاگردان دیگر. ببینین keep up with somebody ای ساختارش میشه که به جای somebody the other students آمده یعنی همپا پیش رفتن با کسی یا در عین لیول پیش رفتن با کسی. keep up with مترادف continue میتونم. then بعدن after a while بعد از یک مدت things started coming back to me. چیزها یا می شرایط چیزهای را که آموخته بودم از لسان شروع کردن که دوباره به ذهنم بیایند. ببینید things از او کلمات است که چندین معنا داره و نظر به خود متن ترجمه میشه. things به معنی چیزها، things به معنی موارد، things به معنی کلمات، things به معنی شرایط. اینجا بهتر از به معنی کلمات یا همون چیزها ترجمه بکنیم. things started coming back یعنی همون موارد را قبلا خوانده بودم و میخواستم برش اپ بکنم یعنی ریویو بکنم آنها شروع کردن دوباره بر بگردن به ذهن. started coming back to me. پس ببینیم بعد از فعل start شما باید فعل بعدی را که میارین باید به شکل جرند بیارین. back. started to come نمیگین. started coming back to me یعنی دوباره آمدن به ذهنم. and I realized there were lots of words و من درک کردم. and I realized
من درک کردم. realize یعنی درک کردن، مترادف understood. and I understood there were lots of words که کلمات زیاد وجود داشتند on the tip of my tongue بالای سر زبانم. tip of my tongue یعنی سر زبانم یا نوک زبانم. پس ساختار خود اصطلاح میشه on the tip of somebody's tongue یعنی بالای نوک زبان کسی که بجای somebody's با شما میتونید پوزیتیو ادجکتیو ها را استفاده بکنید. مثلا میگین the words was on the tip of his tongue. ببینین on the tip of his tongue بجای somebody من his استفاده کردم. در مورد او حرف میزنم. بریم در قسمت گلاسری و به یک قسمت است. ببینین on the tip of one's tongue این اصطلاح است یعنی در سر زبان کسی یا نوک زبان کسی. معنایش میشه to be very close to remembering or saying something یعنی خیلی نزدیک است که شما یک چیز را به یاد بیارین یا بگوین but not quite able to recall it ولی نسبتاً نمیتونین به یادش بیارین. recall هم به معنی به یاد آوردن یا مترادف remember است و از سینونیم های مهم on the tip of one's tongue هم میشه almost remember یا at the back of one's mind. به شکل هم گفته at the back of one's mind که با جای once شما میتونین از پوزیتیو ادجکتیو استفاده بکنید. مثلا the doctor name is on the tip of my tongue یعنی نام دکتر بالای نوک زبانم است but I just can't remember it ولی فقط نمیتوانم به یادش بیاورم. ببینین عین این جمله را ما با این اصطلاح هم میتونم بگویم the doctor name is at the back of my mind the back of my mind و جای once mind میگه. یا میگین the doctor name is almost on the tip of my tongue یعنی تقریبا بالای نوک زبانم است. یا the doctor name is almost remember I can remember the name of the doctor I can almost remember the name of the doctor but I just can't remember it یعنی اگر با almost remember بگویم به شکل هم گفتم. اسمیم در ادامه متن خود ایجا ببینین گفته lots of words on the tip of my tongue یعنی بالای نوک زبانم بودن but some of the new vocabulary wouldn't sink in ولی یک تعداد vocabulary یا کلمات جدید را نمیتوانستم بفهمم یا به ذهنم خطور نمیکردند. ببینین but ولی یا مگر some of the new vocabulary یعنی بعض کلمات جدید. vocabulary مترادف glossary یا words است. wouldn't sink in یعنی wouldn't understand نمیفهمیدم یا به ذهنم داخل نمیشدن. wouldn't اینجا وود شرایط خیالی را نشان میده و حالت منفی آمده و sink in یعنی فهمیدن درک کردن. ببینین در گلاسری sink in phrasal verb است. معنایش میشه to be fully understood or realized by someone یعنی کاملا فهمیده شدن و درک کردن توسط کسی. یعنی درک کردن یا فهمیدن معنیش میشه. و سینونیم هایش هم میشه comprehend grasp و register یعنی در ذهن شما خطور میکنه و ذهن شما را جذب میکنه. مثلا it took a while for the news of his promotion to sink یعنی یک مدت را در بر گرفت برای خبر ترقی و to sink in to comprehend یعنی به فهم آن به درک آن یا به ای که به ذهنم خطور بکنه. اینم ادامه متن دوباره و اینجا هم ببینین گفته but some of the new vocabulary wouldn't sink in یعنی wouldn't understand wouldn't comprehend به ذهنم خطور نمیکرد یا نمیفهمیده. words just went in one ear and out the other کلمات فقط داخل میشدن از یک گوش و از گوش دیگر بیرون میشدن یعنی خیلی زود فراموششان میکردم. پس اصطلاح went in one ear and out the other که اینجا گذشته آمده اصل اصطلاحش میشه go in one ear and out the other یعنی از در یک گوش داخل شدن و از دیگرش بیرون شدن یا فراموش کردن. ببینین در گلاسری go in one ear and out the other این ایدیام است. معناش میشه to be heard but not remembered or taken seriously یعنی شما میشنوینش ولی نمیتونین به یادش بیارین و taken seriously هم یعنی با جدیت هم گرفته نمیشه. مثلا ببینین
اه، خب اینجا سینونیمش هم هست، یعنی همون مترادفش forget quickly، یعنی با زودی فراموشش میکنین. not memorize یعنی با یاد ندارینش. مثلا I have told him several times، چندین بار برای او گفتم. but it seems like everything I say just goes in one ear and out the other. اما به نظر میرسد هر آن چیزی را که من میگویم but it seems like everything I say هر آن چیزی را که من میگویم just goes in one ear، فقط در یک گوشش می رود and out the other و از دیگر گوشش بیرون می شود. پس go in one ear and out the other یعنی در یک گوش رفتن و از گوش دیگر بیرون شدن. when you work hard all day وقتی که شما کار کنین سخت تمام روز. این قسمت زمانش زمان حال ساده است. when you work یعنی وقتی که شما کار کنین hard سخت all day تمام روز. it is not easy to keep your mind on a difficult subject in the evening. آسان نیست که keep بکنین یعنی نگه بدارین تمرکزتان را، ذهنتان را، فکرتان را on a difficult subject بالا یک مضمون دشوار in the evening در شام. این نفر ثبت نام کرده بوده در local evening course. بنان not easy آسان نیست to keep your mind on یعنی تمرکزتان را حفظ بکنین on a difficult subject بالا یک مضمون دشوار in the evening در شام. but I staggered it ولی من پابند آن شدم یا چسبیدم به آن. ببینین stick at something یه حالت اولش هست که اینجا گذشتهش استفاده. but I staggered it یعنی من با آن چسبیدم یا پابند آن شدم. and I began to pick things up more quickly و شروع کردم به یاد گرفتن موضوعات به صورت سریع. and I began و من شروع کردم تا این قسمت زمانش گذشته to pick things up more quick تا سریع یاد بگیرم همین موارد را یا درس ها را more quickly یعنی خیلی سریع. pick something up یعنی سریع یاد گرفتن یک چیزی. میریم در کلاسری. خب در کلاسری نامده به معنی یعنی یاد گرفتن یک موضوع سریع. pick something up مثلا English is easy for me I can pick things up انگلیسی آسان است برایم میتونم موضوعات را سریع یاد بگیرم. can you pick things up آیا شما میتونین موضوعات را سریع یاد بگیرین؟ یا it is easy for children to pick things up برای اطفال آسان است که موضوعات را سریع یاد. it is easy for children to pick things up و more quickly هم یعنی خیلی سریع. all I have to do now is to keep it up تمام کاری که اکنون باید بکنم این است که ادامه بدهم. all I have to do now تمام کاری که اکنون باید بکنم is to keep it up که بر اول قبلی ادامه بدهم یا می موضوع را ادامه بدهم. keep something up یعنی یک کار را تا آخر ادامه دادن. توجه باشین زمانی که up با یک فعل میآید این تاکید میکنه که او کار باید تا آخر انجام شد. مثلا شما کسی را میگین keep it up یعنی تا آخر ادامهش بده یا eat it up یعنی تا آخر نوش جانش بخور. drink up تا آخر بنوش و غیره. خب میایم در قسمت کانورسیشن خود. ما یک کانورسیشن هم داریم درباره این موضوع بین احمد و مریم است. و احمد میگه hey Miriam how is your Spanish course going کورس اسپانیایی شما چطور پیش می رود؟ I heard you enrolled in an evening class من شنیدم که شما ثبت نام کردین در یک صنف شامگاهی. enroll قبلا براتون گفتم ثبت نام کردن. و مریم میگه اوه احمد it has been quite a journey so far تا اکنون یک سفر it has been a quite journey so far یعنی تا به حال یک سفری بوده است. at the beginning در ابتدا I struggle to remember anything من جد و جهد کردم یا تلاش کردم که هر آن چیزی را که قبلا آموختیم را به یاد بیاورم. and the grammar seemed like a puzzle و گرامر مشکل معلوم میشد مثل یک معما یعنی خیلی سخت بود برایم. این که در بالا گفت I couldn't make sense of grammar. اینجا میگه the grammar seemed یعنی گرامر به نظر میرسید like a puzzle مثل یک معما مثل یک
چیز مغلق. And I felt left behind. And I felt left behind compared to other students. و احساس کردم که عقب ماندم در مقایسه با شاگردان دیگر. Felt گذشته feel است و left compared to the other students یعنی در مقایسه با شاگردان دیگر. خب احمد I can imagine how challenging that must have been. میتونم تصور کنم که چقدر دشوار آن بوده است. I can imagine یعنی I can guess. من میتوانم تصور کنم، حدس بزنم. How challenging. Challenging یعنی hard, difficult, complicated, sophisticated. یعنی چقدر سخت، دشوار، پیچیده. That must have been. امی صنف ایونینگ کورس شما بوده باشد. Must have been یعنی بوده باشد. یعنی زمانی که must با حرف و شکل سیم فعلیه یعنی عمل در گذشته اتفاق. زمانی که شما کورس گرفتین اینا how challenging that must have been آن بوده در مو وقتش. But did things get any better؟ اما آیا شرایط کمی بهتر شد؟ But did things get any better؟ زمانزی گذشته ساده است. و مریم میگه yes they did یعنی بله شرایط بهتر شده. After a while بعد از مدت memories started coming back to me. خاطرات یا آنچه را مخته بودم حافظه‌ام شروع کردن به برگشتن به ذهنم. And it felt like there were so many words on the tip of my tongue. و احساس کردم که کلمات زیاد وجود دارند بالای نوک زبانم. On the tip of my tongue که خواندیم. However هرچند some of the new vocabulary just wouldn't stick in my mind. بعض کلمات جدید فقط جذب نمی شدند در ذهنم. Wouldn't stick in mind. مترادف wouldn't sink in در بالا خواندیم. And it felt like words went in one ear and out the other. و احساس می شد گویا کلمات در یک گوشم داخل می شوند و از گوش دیگر بیرون می شوند. احمد I understand what you mean. می فهمم منظور شما چی است. It is tough to focus on a difficult subject in the evening after a long day of work. این سخت است. It is tough. It is difficult. It is hard. It is sophisticated. To focus on a difficult subject. که تمرکز بکنی بالای یک مضمون سخت. Focus به معنی تمرکز کردن. In the evening در شام. After a long day of work. بعد از یک روز طولانی کاری. But I am proud of you for sticking with it. ولی من به شما افتخار میکنم برای اینکه پابند با آن بوده. I'm proud of you. من به شما افتخار میکنم for sticking with it. برای چسبیدن با آن یا پابند بودن با آن. Did things improve؟ آیا شرایطت بهتر شد؟ و مریم هم میگه absolutely یعنی 100% یا دقیقاً. I preserved and started picking things up more quickly. I preserved یعنی من استقامت کردم. Preserve یعنی استقامت کردن یا مو continue. I continued من ادامه دادم استقامت کردم. And started picking things up more quickly. و شروع کردم به اینکه موضوعات را سریعتر یاد بگیرم. Now اکنون all I have to do is keep up the momentum and continue practicing. اکنون تمام کار که است این است که ادامه بدهم به می انرژی و حرکتم و تمرین را هم انجام بدهم. Now I have to do is keep up the momentum. یعنی اکنون آنچه را که باید انجام بدهم این است که keep up بکنم ادامه بدهم the momentum یعنی حرکت مترادف motion و energy and continue practicing و همین تمرین خود را ادامه بده. Now I have to هم مجبور بودن منامه من باید. Now all I have to do یعنی اکنون تمام کاری که باید انجام بدهم is to keep up این است که ادامه بدهم the momentum امی انرژی و حرکت خود را and continue practicing و تمرین هم ادامه بده. خب این قسمت بعضی سوالا داریم که سوالا رو شما بخوانین و جوابش در کامنت به من بفرستین. تشکر.